یه کمپرسور کریر 06 دی داریم، رفته به یه کارگاهی تعمیر شده. ما تعمیرش نکردیم. اومده روی کارفرما میگه که ما استارت زدیم، تعمیرکارم خودشون اومدن کلید مینداخت، گفتم برق دو فاز هست، مورد داره، سیمپیچ سوخته. به ما گفتم بیایم چک کنیم، میخوایم حالا این بازدید رو با هم دیگه انجام بدیم. ترمینال ما چک کردیم، ترمینال متاسفانه بد لحیم شده بود. تو 06 دی باید لحیم انجام بشه، بد لحیم شده بود، باعث شده بودش که قدرت به ترمینال راه بده و در نتیجه فیوز مینداخته. تصور کردن که سیمپیچ سوخته، گفتن که باید مجدد سیمپیچی بشه. اومدیم این یه ترمینال عوض میشه. اما میریم سراغ سرسیلن. سرسیلن نکته جالب این قضیه است. یه سرسیلن رو باز کردیم، ببینید اینها سوپاپ ساکشنه، پیستون پایینش سوپاپ ساکشن، والف پلیت میاد میشینه بر روی سوپاپ ساکشن. یعنی این سوپاپ ساکشن، من واشر رو بردارم، این سوپاپ ساکشن قراره بیاد این مسیر رو ببنده، گازبند بکنه مسیر ساکشن رو. نکته اینجاست که یه دونه فنر هست، میبینی با یه سوپاپ ساکشن که سوپاپ رو هول بده. این فنر رو گذاشتن روی سوپاپ، پس سوپاپ یه فاصله ای داره با والف پلیت. این کمپرس کردن خوب انجام نمیشه در صورتی که این فنر باید زیر سوپاپ نصب میشده، نه روی سوپاپ. این کمپرسور حتی اگه ترمینالش هم درست بود، راه مینداختن مشکل میخورد، هم مدار مشکل میخورد، هم کمپرسور، و کمپرسور مجدد دوباره خراب میشد. حالا ما مشکلات مکانیکی دیگر رو اطلاع نداریم، اما یه دونه مشکل وجود داره. امیدواریم که مشکل دیگه ای نباشه و بشه کمپرسور رو استارت کرد. ایراد دوم اینجا هست. ببینید این ترمینال برقه، ترمینال برق اومدن سیم و اینجوری گذاشتن کنار سیم، لحیمش کردن. بعد انقدر مجبور شدن چون اشتباه بوده کارو، بلد نبودن، قل رو آب کردن، ریخته رفته داخل ترمینال برق. وقتی که استارت زدن خودشون تو کارگاه خودشون، آمپر مصرفیشون کم بوده، اتصال کوتاه برقرار نشده. اما روی کار که اومده، این قلعه که آب شده رفته پایین، اتصال کوتاه برقرار کرده. بعضی از خرابی های کمپرسور علتش میتونه تعمیرکار باشه یا خطای انسانی، اشتباه میشه. خود ما هم مثل هر تعمیرکار دیگه ای اشتباه میکنیم، اما بعضی وقتا عدم دانش و بلد بودن کاره که این اتفاقات رو به وجود میاره.